سلام دوستان عزیز، خوش آمدین به برنامه امروزی ما. انشالله کمتان خوب جور صحتمند باشین. امروز دیگه ما براتون یک برونی بانجان آماده میکنیم. برنامه را تا آخر بیننده باشین. پس میریم طرف ریسیپی که از همه مهمتر اینجا بانجان ما گرفتیم 3 دانه و 3 دانه هم کچولو، 4 عدد هم بادنجان رومی، 1 قوزه سیر، 1 دانه مرچ دلمه، 1 دانه مرچ تازه، همچنان نمک، زردچوبه، پودر سیر و مرچ سرخ و 1 دانه هم دگدمی کار داریم که باز بخیر دم بتیم دیگ ما و اینجا من همچنان 1 دیگ کلانم ماندیم که باز دایی اینجا که سرخ کردم تمام بانجان و چیزه باز دایی دمش میتم دایی دیگ ما و ما دایی دیگم روغن اضافه کردیم که باز روشن میکنیم که گرم بیایه. پس میریم از همه مهمتر که دستکشای ما رو بپوشیم و بانجان پوست کنیم. خب 1 دانه تشتک هم اینجا میمونه، باز بانجان ما رو در آب باید بانیم. خب بانجان ما از باید تا میکنم، بعدا پوستش میگیرم. برای 5 دقیقه خیلی میمونیم اما تا در آب و نمک باشه. خب دوستان عزیزان نوبت میرسه برای کچولی ما که را باید امروز از ماشینه ما پوست کنیم. همه قسم تمام انشب باید پوست کنیم. خب حالا اینجا امی دیگه ما را زیرش روشن میکنیم که روغن ما خوب داغ شود. کچولی ما را یک کم سرخ میکنیم دم روغن. فعلا روغن مطابل داغ نشد. در این مدت زمان ما رومیای ما را حلقه باید اینا را ریزه بکنیم. حالا بانجان رو میمارم اما قسم میمانیم. حالا نوبت میرسه برای مرچ دلمه ما کیره
باید تخمایش از بینش بکشی. میره من قبلا ششته بودم، حالا یک چک کنمش. میریم بخیر که کچولی ما را یک کم سرخ کنیم. کچولوهای ما را متوجه می باشیم که زیاد نباید که پخته شوند، به خاطر که ایره در پایان دیگ میشینیم که خب دوست عزیز، حالا هم بانجان ما را اولش خالی میکنیم. حالا من یک دیگه میره اوپر میکنم، بالاش میندازم که همون نمکهایش بره. کمک کنه که همون نمک انداخته بودیم او کاملا بره. حالا میمانیم که دوباره آبش بره و خودش را خشک کنه. خب دوست عزیز، تمام کچولوهای ما را که سرخ کرده بودیم میاره چندم و حالا نوبت میرسه برای بادمجانمون. که هم یک تا در روغن میندازیم که هم سرخ شود. خب دوست عزیز، من اینجا یک کاسه که آب گرفتم و من اینجا خود چکه کرده بودم جو. حالا میخوایم که چکه من همچنان آب کنم. دوست دیگه شما همچنان چندم و حالا مرچای دلمه را بانم و مرچ دوست عزیز، تمام مزه خلاص شد.
من کلش سرخ کردم و ماندم، همچنان سیره ماندم اینجا و یک چند دانه بانجان اقسم ماندم که او باز خوب سری دم بگیره. حال دیگه اینجا سرپوش همچنان میگیریم و دکدمی ما را میندازیم و دیگه ما را دم میتیم. اینه دوستای عزیز واله گاز ما را همچنان روشن میکنیم که دیگه ما دیگه بخیر آستاستا دم بگیره. به درجه 6 برای 20 دقیقه دیگه ما را دم میتیم. کدام بخیر دیدیم که بانجان ما بخیر پخته شده. خوب دوستای عزیز حالا چکه بندازم بالایش. سیرم ممو قسم نمیدم، یک کم نانای خشک بندازیم. یام شد از بانجان امروز، انشالله که خوشتان آمده باشه. دیگه شما به خداوند یکتا میسپاریم. فراموش نکنین که چینل ما رو سابسکرایب کنین، لایک کنین، شیر کنین و همچنان اگر کدام گفتنی داشتین در بخش کامنت بر ما اشتراک کنین. خداحافظ ناصرتان.